توی موزه تاریخ طبیعت شهر واشنگتن دی سی آمریکا هستیم. یکی از معروف‌ترین موزه‌های تاریخ طبیعی دنیاست و الان در کنار یک چهره بازسازی شده یک نندرتال که دقیقاً از روی فسیلاش اندازه و شکل و شمایلش تونستن از نظر علمی در بیارن و بازسازیش کنن. خیلی از گونه‌های شبیه به انسان قبل از اجداد انسان یا در واقع یه جورایی کازینا پسرخاله‌های انسان که انشعاب گرفتن از اجدادمون اینجا میشه بازسازی‌هاشون رو دید و فسیلاشون رو دید و راجع بهشون یاد گرفت. حالا این ویدیو رو من دوست داشتم که به طور جداگونه براتون تهیه کنیم به خاطر اینکه موضوع نندرتالا و موجودات هوشمند دیگه، موجوداتی که شاید به اندازه انسان‌ها باهوش بودن و الان دیگه وجود نداشتن، یه موضوعی باشه که خیلی‌ها اطلاعاتشون در موردش کم باشه. یعنی من خودم دیدم که حتی بین خیلی از دوستان خودم اونقدی اطلاع راجع به نندرتالا ندارن، راجع به اینکه انسان‌ها یه سری موجود شبیه به خودشون وجود داشته 40,000 سال پیش، موجوداتی که اگه زنده مونده بودن، اگه منقرض نشده بودن، الان میتونستیم چند مدل موجود باهوش مختلف توی دنیا داشته باشیم، یا شاید هم اینجوری میشد که اصلا همه با هم ترکیب میشدن و اصلا دیگه مرزها از بین میرفت و یه جورایی هممون تبدیل میشدیم به یه گونه جانوری. کسی نمیدونه واقعا دنیا به چه شکلی تغییر میکرد اگر این موجودات منقرض نشده بودن، ولی چیزی که میدونیم اینه که با توجه به فسیلا این موجودات هوشمند وجود داشتن. نندرتالا بودن، هابیتا بودن و دنیسووانا بودن. میخوایم بریم توی این ویدیو با این موجودات آشنا بشیم و حالا در کل توی موزه تاریخ طبیعت واشنگتن دی سی راه بریم و با چیزایی که به نمایش گذاشته آشنا بشیم و راجع به تاریخ طبیعت با هم دیگه یاد بگیریم. وارد بخش هیومن اوریجین شدیم که راجع به پدید آمدن انسان یاد بگیریم. نظریه‌های مختلفی هست که اینا چجوری کلاً منقرض شدن. یعنی یه دسته از آدم‌ها بودن که همشون سایزشون این بوده. حالا اونایی که تکامل منکر میشن، اینجا داستان یه خاکسپاریه که نندرتالا انجام دادن. اینجا دقیقاً اومده مغز شامپانزه رو با انسان مقایسه کرده. تناقضی وجود نداره طبق حتی گفته های خیلی از علمای ادیان مختلف. این شخصیت جد مشترک انسان‌ها و نندرتالا و خیلی موجودات دیگه بوده. یه همچین استدلالایی میارن که وجود این فسیل‌ها رو توجیه کنن بدون اینکه تکامل رو بپذیرن. صرفاً میشه بیشترین چیزی که جور در میاد با شواهد ممکن رو پذیرفت یا نپذیرفت. این موزه تاریخ طبیعتش کلاً در مورد سیر تکامل طبیعت و آثار تاریخی که تو طبیعت وجود داره که با استفاده ازش طبیعت امروزی رو توضیح میدن. و حالا این فیل نماد مرکزی این موزه است که دور تا دورش حالای مختلفه که میرسیم به بخشای مختلف موزه. اونور بخش دریاییشه، این طرف پشت من بخش دایناسورها هم شاملش میشه و این روبرو بخش فسیلاست. اون بالا بخش زمینشناسی و املاح و معادنه و همینجوری طبقات مختلف بخشای مختلف داره. بریم از بخش پستانداران شروع کنیم ببینیم چیا داره. من که منتظرم اون نندرتالا رو پیدا کنیم ولی فعلا چون نمیدونیم کجاست شاید حتی تو بخش فسیلا باشه. حالا فعلا میریم تو بخش پستانداران ببینیم کی بهش میرسیم و توی مسیر تا جایی که بشه یاد میگیریم. اینجا همه حیوونا رو دقیقاً با اندازه های خودشون شبیه سازی کردن که تو بتونی بفهمی که این حیوان تو واقعیت چه اندازه و ابهاتی داره. نیکا بیا وایسه کنار این کرگدنه، مقیاس باش، خیلی گنده است. داره ما اینو تو آفریقا دیده بودیم. آره اصلش تو آفریقا دیدیم ولی انقدر نمیتونستیمش نزدیک شیم. اونم خیلی گنده است. این یه نوع فوکه. اینا در واقع والرسن که گونه جانوریشون شبیه به شیر دریایی ولی خیلی بزرگه. مثل اینکه تو فارسی ترجمه خاصی نداره. آره خیلی. تو شیر دریایی هم دیدیم تو سندیگو ولی انقدر دیگه بزرگ نیست. آره همین برابر اوناست. اینجا هم گوریلای غربی رو میبینیم که خیلی کوچیک‌تر از گوریلای کوهی هستن که توی اوگاندا و اینا پیدا میشه. رسیدیم به بخش آفریقا با شیر و بوفالو و این
اینجور چیزا. این اندازه خرس شده بازم داره شیر مامانشو میخوره. خجالت هم نمیکشه. بالا رو ببین، بالا این بالا. پلنگی چه شکاری زده، یه غزال زده و آویزونش کرده. جالب. اینم از مدل شبیه سازی شده اورانگوتان که دقیقاً شبیه به همین حتی بزرگترشو ما توی اندونزی دیدیم و وسط طبیعت توی زیستگاه اینا کمپ کردیم و بتونیم از نزدیک ببینیمشون. این نوع اورانگوتانی که میبینید اورانگوتان نره، ولی خب نر جوونه چون کوچیکه. نرهای بزرگشون هم تیره ترن هم خیلی گنده مونده ترن. کلا این بخش همشون پرایمتن. پرایمت ها یعنی جز دسته انسان ها هستن. حتی این لمورها که میبینین اینا هم پرایمتن، با اون که میمون نیستن ولی نسبت نزدیکی با انسان دارن. و اورانگوتان اینا هم که خب جز نزدیکترین موجودات هستن به انسان و کمترین فاصله زمانی رو با انسان دارن توی سیر تکامل. این 65 میلیون سال پیش اولین پرایمت ها شکل گرفتن. فسیلی که پیدا کردن دقیقاً آوردن اینجا به صورت برجسته شبیه سازی کردن که بتونی حسش کنی چجوریه. و اینا اولین پرایمت ها که مربوط به 65 میلیون سال پیشن از اینجا شروع شده. اینا دیگه آروم آروم تبدیل شدن به انسان ها و میمون ها و بقیه گونه های پرایمت. میبینیم دقیقاً زمانی که اسکلت این شکلی میشه، یعنی این حیوانی که اینجا میبینین با اون که خب قطعا شبیه انسان نیست ولی این اسکلتش فرمی که داره میخوره به اسکلت انسان و از همینجا پرایمت ها شروع میشه دیگه. این توی تکامل فرمش عوض میشه، بدنها بزرگتر میشه و آروم آروم انواع و اقسام گونه های پرایمت که امروز میشناسیم شکل میگیره که اون گریت ایپا که گوریل و شامپانزه و اورانگوتان و انسان و اینا جزشن دیگه یکی از شاخه های این پرایمت ها هن. حالا اینجا وارد بخش هیومن اوریجین شدیم که راجع به پدید آمدن انسان یاد بگیریم. que nós somos. Explica isso, Vivian. Woher हम कहाँ से आए हैं? Sisi tunatoka wapi? 我们从哪里来 Min aina nahnu nati? Where we come from?？They don't know anything. We can now trace our origins back at least 6 million years to Africa. حالا برسیم به اصل مطلب. این همون نندرتاله که می‌خواستیم راجع بهش صحبت کنیم. این موجودات یه مقدار از انسان‌های امروزی متوسط قدشون کوتاه‌تر بوده، ساختار بدنشون، اسکلتشون متفاوت بوده و در کل مقایسه‌هایی که می‌کنن می‌بینن که یه گونه جانوری متفاوتی از انسان، حالا چه از لحاظ دی ان ای چه از لحاظ ساختار اسکلتی، بر اساس فسیلایی که هست اینا وجود داشتن و مغزشون هم کاملاً یه مغز توانا بوده مشابه انسان‌ها و قابلیت حرف زدن داشتن. اینکه حالا دقیقاً صداهایی که میتونستن تولید کنن دقیقاً مثل صداهای انسان بوده یا نه، آیا میتونستن همین تک تک حروفی که ما میتونیم ادا کنیم اونا میتونستن با همین تارای صوتیشون ادا کنن یا نه، دقیقاً مشخص نیست چون که وجود ندارن که بهشون صداها رو شنید و اون تارای صوتیشون دیگه تجزیه شده و نمیشه دقیق مطالعه کرد. ولی از روی ساختار فسیلی
میشه گفتش که اینا میتونستن با همدیگه با صدا و صحبت ارتباط برقرار کنن. حالا قضیه چیه؟ کلا برگردیم خیلی عقب و یکم راجع به تکامل صحبت کنیم. و قبل از اینکه راجع به تکامل صحبت کنم اینو باید بگم که دفعه قبلی توی ویدیوی اندونزی که راجع به اورانگوتانا صحبت کرده بودیم و گفتیم که توی تکامل حدود 10 میلیون سال پیش از انسان‌ها شاخه‌هاشون جدا شده، به چند نفر توی کامنت‌ها نوشته بودن که چرا نظر شخصی خودتون رو اومدین به عنوان حقیقت بیان می‌کنین و تکامل رو در واقع به عنوان نظر شخصی من باهاش برخورد کرده بودن یه سری از دوستان. خواستم درباره این مورد اول از همه بگم که تکامل خب قطعاً یه نظر شخصی نیست، یه نظریه علمیه که حالا اون افرادی که به دلایل مذهبی فکر میکنن باید نقضش کنن، استدلالی که میکنن اینه که این نظریه تکامل یه سری گپ توش وجود داره. مثلا ما میگیم یه فسیلایی که آثارش پیدا شده که میاد از اجداد مشترک انسان‌ها و شامپانزه‌ها و گوریل‌ها که مثلا 10-12 میلیون سال پیش وجود داشته، اینا انشعاب میگیرن و آروم آروم میان مثلا 6 میلیون سال پیش از شامپانزه‌ها جدا میشه انشعابامون و در واقع جد مشترکمون یه شاخش میره میشه شامپانزه‌ها، یه شاخش میاد میشه هومینین ها که انسان ها جزشن، به تدریج میاد پایین میرسه به انسان ها، نیاندرتال ها و موجودات دیگه که شبیه ما بودن و الان دیگه وجود ندارن. استدلالی که برای این سیر تکامل وجود داره بر اساس فسیلاست. تو هر مرحله که نگاه میکنی هر چند صد هزار سال این فسیلا هی دارن شبیه‌تر و شبیه‌تر میشن به انسان ها. این فسیلایی که پیدا میکنن مثلا اونی که 5 میلیون سال پیش بوده یه سری ویژگی خاصی داشته که شبیه‌تر شده بوده به انسان ولی هنوز فاصله داشته. یه سریاش بوده انشعاب گرفته بوده از اجداد مشترکی که ما داشتیم با مثلا اون موجوداتی که فسیلشون پیدا شده، یعنی لزوما تمام اون فسیلایی که پیدا شده از اجداد انسان ها نبوده، بعضیاش هم ممکنه که در واقع کازین یکی از اجداد مشترک ما بوده باشه. حالا در واقع اون چیزی که اونا میگن اینه که این سیر فسیلایی که شما دارین میگین یعنی توش یه سری حفره پیدا میکنن. مثلا میگن که آقا شما داری این سیر تکامل رو به شکل یه شاخه درخت میکشی و میگی که اینها اینجا رسید به انسان، در صورتی که این وسط یه گپی وجود داره، فسیلی از این موجود مثلا پیدا نکردید. یه چیز دیگه که میان استدلال میکنن که نقض کنن این نظریه تکامل رو با وجود اینکه این همه شواهد هست اینه که بخوام خیلی دقیق تر بگم، این قیافه‌ای که میبینید دقیقاً از روی فسیلایی که پیدا شده ساخته شده. میبینین که چقدر شبیه یه انسانه ولی انسان نیست و بین 700,000 تا 200,000 سال پیش اینا زندگی میکردن و میگن که به احتمال خیلی زیاد جد مشترک انسان و نندرتال همین موجود هیدلبرجنسسه. این که واقعاً این جد مشترک ما و نندرتالا باشه و انسان‌ها نوادگان این باشن یه چیزی نیست که بشه با قاطعیت ثابتش کرد، چون که ممکنه مثلا یه گونه دیگه بوده که خیلی نزدیک بوده به این گونه و اون اومده رسیده به انسان و به خاطر همین این نظریه میتونه رد بشه. به خاطر همین غیر قطعی بودن‌ها توی جزئیات دقیق این گونه ها هست که از کدوم گونه به کدوم گونه رسیدیم. به خاطر این چیزا هست که بعضیا میان میگن نه شما که توی نظریتون شکاف وجود داره و قطعی نیست و اینا همش الکیه، اینا صرفا یه سری موجود بودن که وجود داشتن، ربطی به انسان ندارن، خدا اینا رو جداگونه آفریده بوده و انسان هم جداگونه آفریده و لزومی نداره که اینا به همدیگه ربطی داشته باشن. این استدلالیه که حالا بعضیا میارن. ولی خب یه چیزی که حالا ممکنه خیلی سری دوستان مذهبی هم این ویدیو رو ببینن، یه چیزی که باید بگم اینه که واقعا این مذهب با تکامل واقعا هیچ تناقضی نداره. با اون که خودم آدم مذهبی نیستم راجبش خوندم و میدونم که اون افرادی که میان اینو نقض میکنن بر اساس تعبیر و باورهای خودشون نقض میکنن، در صورتی که هم توی دین مسیحیت هم بین خیلی از مسلمونا اومدن این نظریه تکامل رو پذیرفتن و میگن در واقع خدا هدایت کرده این سیر تکامل رو و آفرینش رو از طریق تکامل هدایت کرده و به وجود آورده. به خاطر همین این چیزایی که من دارم میگم صرفاً بر اساس چیزایی که مشاهده شده، بر اساس فسیلا، منطقی ترین داستانی که با شواهد علمی جور در میاد و بهش نسبت دادن و بر اساس اون داستانی که بیشتر از همه مورد قبول دانشمندا هست من اینجا قراره براتون صحبت کنم. خلاصه نظریه‌ای که بیشتر از همه دانشمندا باش موافقن اینه که این شخصیت جد مشترک انسان‌ها و نندرتالا و خیلی موجودات دیگه بوده
که حدود 500,000 سال پیش از آفریقا خارج میشن و میرن به قسمت‌های دیگه دنیا. حالا اون بخشیشون که توی آفریقا میمونن به تکامل میرسن و تبدیل میشن به انسان‌های امروزی که حدود 300,000 سال پیش توی آفریقا به وجود اومدن. حالا اونایشون که خارج شدن از آفریقا، اونا هم خودشون تکامل پیدا کردن. اونایشون که به اروپا رسیده بودن، توی اروپا تکامل پیدا کردن و تبدیل شدن به ناندرتالا. هم اروپا هم حالا مثلا خاورمیانه و آسیای میانه و اون طرفا ناندرتالا به وجود اومدن. ولی جالبه که فقط انسان‌ها و ناندرتالا نبودن. یه سریاشون رسیده بودن به شرق آسیا. دنیسوواها به وجود اومده بودن که الان توی ژن یه سری از مردم آسیای جنوب شرقی و بیشتر از همه توی ژن بومی‌های استرالیا هنوز میتونیم ژن دنیسوواها رو پیدا کنیم، چون که اینا وقتی که اونجا تکامل پیدا میکنن و تبدیل میشن به یه گونه جانوری دیگه به اسم دنیسووا که تقریبا مثل همین انسان‌های امروزی ان ولی یه تفاوت‌های بنیادی دارن، بعدن که انسان‌ها از آفریقا خارج میشن و میرسن به اون نواحی، با اینا ترکیب میشن و ژنشون رو درون خودشون قرار میدن. جالب ترین موجود برای من که شبیه انسانه این فسیلیه که اینجا میبینین. اینا رو بهشون میگن هومو فلورسینسیس. خب هومو فلورسینسیس معروفن به هابیت ها. وقتی که فسیلاشون رو بررسی میکنن، ضمناً این یه فسیل کاملا واقعیه که مربوط به 800,000 سال پیشه، توی اندونزی پیداش کردن و از طریقش فهمیدن که اینا خیلی شبیه انسان‌ها بودن. تمام ویژگی‌های دی ان ای و اسکلتی و خیلی چیزای دیگه انسان‌ها رو دارن با یه سری تفاوت جزئی. همشون هم خیلی کوچولو بودن، در حد 1 متر بوده قداشون و اینا هم جزء موجوداتی بودن که از همون اجداد مشترک ما و ناندرتالا انشعاب گرفته بودن، توی سری جزایر اندونزی به وجود اومده بودن و بعدم منقرض شدن. اینجا الان بازسازی همین خانومی که این فسیل بهش تعلق داشته رو میتونیم ببینیم که دقیقاً سایزش دستمون بیاد. یعنی یه دسته از آدم‌ها بودن که همشون سایزشون این بوده، یعنی کلا همشون همین سایز بودن. حالا چی میشه که کلا این ناندرتالا، دنیسوواها و بقیه‌شون از بین میرن، به خصوص ناندرتالا که بیشتر از همه پایدار بودن. قضیه اینه که کلا اینا وقتی که از آفریقا، یعنی اجداد مشترکمون با ناندرتالا از آفریقا میرن توی اروپا و تبدیل میشن به ناندرتالا، اینا دیگه اونجا میتونستن خودشونو وقف بدن با شرایط آب و هوایی، مهاجرت میکردن، میرفتن جای بهتر، دستشون باز بوده چون که فقط خودشون بودن تو اون ناحیه. ولی وقتی که انسان‌ها میرسن به اونجا، براشون محدودیت ایجاد میکنن، باشون میجنگن. نظریه‌های مختلفی هست که اینا چجوری کلا منقرض شدن. وقتی که هوای سرد شدید میومده، انسان‌ها اونجا نمیذاشتن برگردن به اون شرایط مساعد خودشون، راحت نمیتونستن مهاجرت کنن و از سرما میمردن. و یه توضیح دیگه هم اینه که خب اصلا انسان‌ها تو جنگ اینا رو کشتن. یه توضیح دیگه هم اینه که انسان‌ها چون تعدادشون خیلی زیاد بوده، رفتن اصلا به اونا تولید مثل کردن و دیگه اینا بعد مدتی دیگه چیزی به اسم ناندرتال باقی نبوده، چون که ژنشون هرچی بوده ترکیب شده توی انسان‌ها و باقی موندهشون هرچی هست دیگه توی همون 3% دی ان ای که الان اروپایی‌ها و خیلی افراد دیگه توی دنیا ژن ناندرتالی در واقع توی دی ان ایشون هست. اینجوری مثلا از بین رفتن، در واقع با ترکیب با انسان‌ها ژنشون توی ژن انسان‌ها گم شد و دیگه چیزی به اسم ناندرتال باقی نموند. حالا هرچی هست دیگه الان منقرض شدن و شواهد کاملا نشون میده که این موجود وجود داشته و حتی میتونسته به اندازه انسان‌ها هوشمند باشه. اینجا داستان یه خاکسپاریه که ناندرتالا انجام دادن. نشون میده که مراسم سوگواری، خاکسپاری و گل گذاشتن سر خاک و اینا بین ناندرتالا هم رایج بوده، دقیقاً مثل انسان‌ها. و توی غار شنیدار عراق تونستن محققین این شواهد رو پیدا کنن که ببینن که چقدر ناندرتالا واقعاً آداب و رسومشون شبیه انسان‌ها بوده. اینجا الان یه سری ابزاری رو می‌بینیم که خود ناندرتالا درست کرده بودن، یعنی این ابزار توسط انسان‌ها درست نشده بلکه 100,000 سال پیش ناندرتالا درستشون کردن و ازشون استفاده می‌کردن.
این طرف هم یه دونه هومو ارکتوس رو می‌بینیم که اینم جد مشترک انسان و ناندرتالاس قبل از اون هیدلبرجنسس که قبلش دیدیم. این هومو ارکتوس چیزی که خیلی دربارش جالبه اینه که این جد همون هومو هیدلبرجنسس هم هست. در واقع تو گونه‌های جانوری بخوایم نگاه کنیم این جد انسان هست ولی یه جورایی پدر بزرگه، یعنی هیدلبرجنسس اگه انسان ها ازش اومده باشن این از اونم یه دونه عقب‌تره. ولی حتی بعد از اینکه تکامل ادامه پیدا میکنه هومو هیدلبرجنسس ها به وجود میان و حتی بعدش انسان ها به وجود میان، اینا همچنان بودن. یعنی هومو ارکتوس هم تو قسمت‌های مختلف دنیا تا 100,000 سال پیش وجود داشته، یعنی یه قسمت‌هایش انشعاب گرفته و موجودات دیگه به وجود اومدن که بعدم رفتن شدن انسان‌ها، ولی از طرفی خود اینا همچنان بودن تا اینکه 100,000 سال پیش منقرض شدن. یعنی در کنار هم زندگی می‌کردن. اینا موجودات کمتر باهوشی بودن که هنوز به اون تکامل نرسیده بودن، در کنارش موجودات باهوشتر به وجود میان و جای اینا رو میگیرن. ولی این هومو ارکتوسا طولانی ترین هومینیدا بودن، یعنی حدوداً 2 میلیون سال این جانور توی دنیا زندگی میکرده. یعنی اگه انسان ها تا الان فقط 300,000 سال توی این دنیا زندگی کردن، هنوز دنیا رو از بین نبردن خدا رو شکر، اینا 2 میلیون سال روی کره زمین زندگی کردن، جد مشترک انسان ها. یعنی هنوز ما باید 1,700,000 سال دیگه انسان ها روی زمین زندگی کنن اگه با بمب اتم دنیا رو نتره کنن تا تازه بتونن به اندازه این جدمون روی کره زمین زندگی کرده باشن. 2 میلیون سال، خیلی جالبه. و ببینید که چقدر شبیه انسان هاست. و حالا این طرفتر دیگه یه سری موجودات دیگر میبینیم که خیلی قدیمی ترن و دیگه فاصله بیشتری دارن از نظر سیر تکامل با انسان ها. اینی که اینجا میبینین میگن یکی از اولین گونه های هومینیده، یکی از اولین موجوداتیه که دیگه سیر تکاملش از گوریلا و شامپانزه ها جدا شده بود و داشت آروم آروم میرفت به سمت اینکه انسان های امروزی به وجود بیان. این مال حدوداً 6-7 میلیون سال پیشه. تمام آثاری که الان توی این موزه میبینیم همشون با دقت از روی فسیل ها با روش های علمی و تجربی اومده بازسازی شده. یعنی این شکلی که میبینید یه دونه اسکلتو مثلا اینجوری میگیرن، میتونن از روش ماهیچه ها و چربی ها و گلندا رو اینا رو همه رو تخمین بزنن و به این شکل میتونن صورت رو آروم آروم شکل بدن و دقیقاً فرمی که اون صورت داشته توی زمان قدیم رو از روش بازسازی کنن. به خاطر همینه که تمام این موجوداتی که الان راجع بهشون صحبت کردیم و توی این تصاویر دیدین تمامش از روی فسیلایی که واقعاً پیدا شده ساخته شده. اینجا یه تصویری از سیر تکامل کشیده تا برسیم به انسان‌های امروزی. این انسان‌های اولیه 2.6 تا 1.8 میلیون سال پیش به وجود اومده بودن و الان اینجا یه سری از ابزارهایی که اونا استفاده می‌کردن، یه سری از دندون گوزن به عنوان ابزار استفاده می‌کردن، از سنگ و اینجور چیزا. کلاً یاد گرفته بودن که یه سری ابزار رو درست کنن و در کنار همدیگه گروهی زندگی کنن و معاشرت و اینجور چیزا آروم آروم داشته شروع می‌شده. از 800,000 سال پیش جوری گرد همایی و آتیش روشن کردن و اینجور چیزا دیگه داشته شروع می شده بین اون انسان‌های اولیه. می‌بینین که اینا هنوز کامل تبدیل به انسان نشدن، یه تفاوت‌های بنیادینی چهره‌هاشون و ساختار بدنیشون با انسان‌ها داره. اینا هنوز اجداد مشترک ما و ناندرتالا و همه اون موجوداتی هستن که راجبشون صحبت کردیم. و حالا این طرف 500,000 تا 300,000 سال پیش تو همون برهه‌ای بوده که اجداد مشترکمون با ناندرتالا دیگه رفته بودن سمت اروپا. اونا اونجا داشتن به تکامل میرسیدن و تبدیل میشدن به ناندرتالا و از این طرف انسان‌های امروزی توی آفریقا داشتن شکل میگرفتن تا رسید به اینجا. و بعدش دیگه از 130,000 سال پیش تا الان شبکه‌های اجتماعی پیچیده تر شروع میکنه به شکل گرفتن. دیگه میدونیم هم که دیگه از زمانی که انسان‌ها از آفریقا خارج میشن و میرن کل دنیا رو میگیرن، خیلی از موجودات دیگه من جمله ناندرتالا منقرض میشن. اینجا اسکلت واقعی یه بچه 2 ساله ناندرتال رو میبینیم، مال 70 تا 50,000 سال پیشه. ولی این یکی مربوط به یکی از انسان‌های خیلی اولیه تر، یعنی حتی شاید قبل از انسان‌های اولیه، به اسم آسترالوپیتکوس
آسترالوپیتکوس که می‌بینیم یه شباهتایی و یه تفاوت‌های اساسی با هم دیگه دارن. ناندرتالا خب مدرن‌ترن، تقریبا مثل انسان‌های امروزی هن، ولی اینا اولین موجوداتی هستن که آروم آروم داشتن میومدن به سمت اینکه تبدیل بشن به انسان‌ها و ناندرتالا. این آسترالوپیتکوس هم این طرف دیده بودیمش، قیافه بزرگسالش رو میتونیم ببینیم. ایناهاش آسترالوپیتکوس یکی از اعضای اون رشته تکامله که تهش رسیده به انسان و ناندرتال. حالا اینجا درباره سیر تکامل سایز مغزها توضیح داده و تمام این مغزایی که می‌بینین فسیل جمجمه هاست که آوردن گذاشتن روی این موزه ها که بتونین ببینین چقدر سایز مغزها بزرگتر شده در طول زمان. بین 6 تا 7 میلیون سال پیش که آروم آروم هومینیدا شکل گرفتن، سایز جمجمه هنوز انقدی بوده. اینجا دقیقاً اومده مغز شامپانزه رو با انسان مقایسه کرده. این خود شامپانزه است، این انسانه. یعنی از اینجا در واقع شروع میشه، انشعاب میگیره و در طول 6 7 میلیون سال الان هم شامپانزه داریم هم انسان که با هم دیگه تفاوت‌های اساسی دارن. مال انسان شده 3 پوند، مال شامپانزه که شده زیر 1 پوند. دیگه مغزش انقدی بوده دیگه، حالا وزن دقیقش رو یه چی بین اینا بوده. حالا میرسیم به 3 میلیون سال پیش، آروم آروم این مغزه داشته بزرگتر میشده. توی همین آسترالوپیتکوس که راجع بهش صحبت کردیم الان میبینیم همینجوری پیش میریم. هومو رودولفنسیس 1.9 میلیون سال پیش. اینا همه اجداد انسان ها هن، همش این سیر تکاملیه که راجع بهش صحبت کردیم. و اینجا میرسیم به همین هومو هیدلبرجنسیسا که گفتیم جد مشترک انسان و ناندرتالن. جا سایز جمجمه شون 1200 سانتی متر مکعب بوده و به انسان ها که میرسه میشه 1322 سانتی متر مکعب. اینجاست که دیگه انسان های امروزی شکل میگیرن. حالا این همون سیر تکامل است که گفتم که افرادی که منکر میشن تکامل رو، با اون که شواهدی برای تک تک این موجودات وجود داره و اینجا هم نوشته که این فسیلی که اینجا گذاشتن دقیقاً از کجا می‌بینید. این مال 3.1 میلیون سال پیش از اتیوپی پیدا شده. این وری مثلا مال 6 7 میلیون سال پیش از چاد پیدا شده. این یکی که گفتم هیدلبرجنسیسه، این از یونان پیدا شده و اینم که 26000 سال پیش مال انسانه و مال چک ریپابلیکه. تمام اینا فسیلای اوریجینالن که برداشتن گذاشتنشون توی پشت این ویترین و شما میتونین ببینین که از نظر علمی این تکامله چقدر نظریه منسجمیه. ولی خب همونطور که گفتم همیشه توی این چیزای علمی که غیر قابل تکراره، یعنی ما الان نمیتونیم اینو دوباره بیایم تکرار کنیم و ثابت کنیم که این نظریه صحیحه. یه سری شکافایی که وجود داشته باشه توش و اون افرادی که میخوان نقضش کنن بالاخره راه هست. مثلا میای میگی که فلان قسمت تئوری شما نقص داره پس من میتونم نپذیرمش. قطعا همینطوره، یعنی همیشه یه نقصایی وجود داره، میشه تعبیرهای مختلفی داشت دیگه و اون کسی که میخواد این تعبیر خودش رو بپذیره میپذیره. این هم دیگه باز تمام جمجمه های 100,000 سال پیش تا میلیون ها سال پیش، تمام این جمجمه های واقعی هن که آوردن گذاشتن اینجا. از هومو ارکتوس گرفته که همون جد مشترک خیلی پایدارمونه که 2 میلیون سال زندگی کرده، تا این خیلی قدیمی ترا که آروم آروم یه سریاشون اجداد انسانن، یه سریاشون هم پسرخاله های اجداد انسانن. اینم آسترالوپیتکوس که خیلی راجع بهش صحبت کردیم. اینم همون غار عراق که ناندرتالا رو توش پیدا کردن. اینا ایپای 8 تا 6 میلیون سال پیشن، پسرخاله اورانگوتانا. دقیقاً اینا قبل از اینن که سیر تکامل انسان‌ها و میمون‌ها از هم جدا بشه. اینجا هم قسمت دریاییشه که دیگه وقت نشد ما بیایم ببینیم چون که واسه ناندرتالا اومده بودیم، ولی این موزه قسمت دریاییش هم واقعا میتونه جذاب باشه. فسیلای موجودات مختلف دریایی، یه دونه نهنگ گنده که این بالا برداشتن زدن.
دیگه وقتمون توی این موزه تاریخ طبیعت تموم شد و مجبور شدیم خارج شیم. فقط این نکته آخر رو خواستم مجبور نشدیم خارج شیم، انداختنمون بیرون. آره واقعا دیگه آخرش به زور داشتن میگفتن بس دیگه بریم بیرون. 1 minute. All right, thank you. I'm coming. Sir, we open at 10 a.m. tomorrow. I'm walking that way. 30 seconds. ولی خواستم این نکته آخر رو بگم چون اون موقع حرفم ناقص موند که این نظریه تکامل و اینا همش بر اساس این روند فسیلاییه که اونجا دیدیم که همش اشاره میکنه به یه روند خیلی منطقی که هی شبیه تر به انسان میشه تا بیاد برسه به انسان. حالا اونایی که تکامل رو منکر میشن که واقعا هر چقدر هم اعتقادات مذهبی داشته باشن دلیلی نداره، همونطور که توضیح دادم دلیلی نداره که تکامل رو منکر بشن، تناقضی وجود نداره طبق حتی گفته‌های خیلی از علمای ادیان مختلف. ولی به هر حال اونایی که منکر میشن میگن که این سیر وجود داره دلیل نمیشه که لزوما اینا نوادگان همدیگه باشن، اینا صرفا میتونن آفرینش‌های متفاوتی باشن که تو زمانهای مختلف خدا گذاشته روی زمین، یا اصلا شاید هم همچین موجودی نبوده، خدا مثلا فسیلشو گذاشته رو زمین. خلاصه یه همچین استدلالایی میارن که وجود این فسیلا رو توجیه کنن بدون اینکه تکامل رو بپذیرن و فکر میکنن که اگه تکامل رو نپذیرن تناسب بیشتری داره با اعتقادات مذهبیشون، در صورتی که واقعا لزومی هم نداره که اینطور باشه. حالا هر چیزی توی دنیا میتونه واقعیت داشته باشه، واقعا همونطور که گفتم یه پدیده‌ای که تکرار شدنی نیست و قابل آزمایش نیست، یه چیزی هم نیست که بشه 100% مطلق راجع بهش نظر داد، صرفا میشه بیشترین چیزی که جور در میاد با شواهد ممکن رو پذیرفت یا نپذیرفت. We can now trace our origins back at least 6 million years to Africa, where the earliest humans evolved. Several early human species emerged there and survived in a variety of environments and climates before evolving into new species or going extinct. About 2 million years ago, some populations of early humans began to spread beyond Africa. Over hundreds of thousands of years, populations moved into Asia, where they faced the challenges of yet new environments and climates. New species continued to evolve, and eventually go extinct. Then, about 200,000 years ago, a new species evolved in Africa. These were the first modern humans, the first members of our own species, the ancestors of every human being alive today. We can all trace our DNA back to these African origins. Over time, populations of Homo sapiens spread throughout Africa, into Europe and Western Asia. In some of these places, early human species lived on the verge of extinction. This journey of Homo sapiens began during challenging times. There were extreme droughts and monsoons in Africa, and other environmental upsets there and in Asia. At one point, our species' population was reduced to no more than 10,000 adults. We nearly became extinct. But we are an adaptable species. Our ability to use our human traits to meet new challenges enabled us to survive. While earlier human species became extinct, modern humans continued to spread around the world. By about 17,000 years ago, Homo sapiens was not only a worldwide species, we were the sole surviving human species. We left behind a trail of fossils, evidence of our epic worldwide journey. Like some earlier humans, we evolved differences in skin color and hair texture as we adapted to different environments. But these differences are only skin deep. They fall along the continuum and do not separate modern humans into the categories some people call races. The DNA of all modern humans is 99.9% identical. You are part of this 6 million year story of adaptation and survival. It is written in the language of your genes, in every cell of your body. With the billions of other humans living today, you can say, Sisi wote ni wanadamu. 我们都是同一种生物。 Somos todos uma só espécie. हम सब एक ही प्रजाति के हैं। Wir sind alle von einer Art. Somos todos uma espécie. We are all one species.